ملت ایران جبهه مقاومت رو حمایت میکنه. ما صریحاً اعلام میکنیم ملت ایران جبهه مقاومت رو حمایت میکنه. ما حضور در جنگ اوکراین رو قاطعاً رد میکنیم. به دروغ ادعا کردن که ایران در جنگ اوکراین مشارکت داره. ابداً چنین چیزی نیست. ما هیچ مشارکتی نداریم. ما حضور در جنگ اوکراین رو قاطعاً رد میکنیم. جنگ اوکراین رو آمریکا در واقع راه انداخت برای گسترش ناتو به سمت شرق. مقدمات این جنگ رو در واقع آمریکا به وجود آورد. جنگ اوکراین رو آمریکا در واقع راه انداخت. الان هم بیشترین سود رو، بیشترین بهره رو از جنگ اوکراین آمریکا میبره. مردم اوکراین بیچاره ها دچار مشکلن. سودش رو کارخانجات اسلحه سازی آمریکا میبرن. مردم اوکراین بیچاره ها دچار مشکلن. سودش رو کارخانجات اسلحه سازی آمریکا میبرن. لذا با اتمام جنگ اوکراین همراهی نمیکنن. کارهایی که باید انجام بگیرد تا این جنگ تمام بشه آمریکا مانع است و نمیگذاره. از اتمام جنگ اوکراین اونها ناراضی هستند.